قومای گل سلام. امشب میخوایم یک خبر را که باز نشر کنم. از خاطر از ما باز نشر مگم چرکی خبری که مسلسل یک هفته وری که چلیده رایه و اکثر قوما که خبر ما از باز امیر که باز نشر منم وجه باز نشر رایی است که اهمیتی از این خبره و باز نشر کدو زور که میخوایم که امور نشان بدم. دیگه همزو خاطر که ما باوجود از اینکه تکراریه، باوجود از اینکه شاید اگر اونایی که برای انترتینینگ میخواد گو ویدیو رو گوش کنه شاید این انترتینینگ نباشه، لیکن ما میخوایم که وجه ما چرا میخوایم که یک چیزی که تمام خبره باز نشر شده بار بار و یک چیز که تکراری است اور ما باز که تکرار کنم. وجهش این است که یک چیزی که آدم بار بار تکرار منی و که خوب ذهن نشین میشه و که حصه مموری از مو که جور میشه. همزو خاطر که ما میخوایم در نوبت از خود که امیر که باز نشر کنم، باز تکرار کنم تاکه حصه سایکی از مو جور شنه، حصه نفسیات از مو جور شنه، حصه مموری قومی مو که جور شنه و او این است که نسل کشی عبدالرحمن و پالیسی عبدالرحمن که تا هنوز که جاری است. شکل چی تبدیل میشه، جغرافیش تبدیل میشه، ابعاد چی تبدیل میشه، نوعیت چی تبدیل میشه، لیکن پالیسیا امو سوچ امو فکر امو چیز که تا هنوز زنده. و از خاطر ازیم که ما میخواستیم رو باز نشر کنم، خاص طور پر اون قومایی که از افغانستان که هجرت کردن، مطلب اونا رفتن در استرالیا، سیتیزنشیپ استرالیا نگرفته، یا مثلا در انگلند رفته، یا مثلا در غربی ملکا رفتن، از سختیا و مشکلات و از اونا که تمام ریسکی قد از اونا که بوده تمام از اونا که تیر کردن سیتیزنشیپ از اون ملکا رو گرفتن، باوجود از او که اونا که در استرالیان دی موشه یا مثلا نمیتره گو روز دیگه که موشه اونا که پرچم افغانستان را حمل نه یا اون نماد و چیزا را حمل منه که قد افغانستان که تعلق داره، یعنی خودون خورده هنوز که اونا افغانیت خیال نه. در نظر از ما که ای که یک خوب اقدام نیه اگر اونایی که بفهم درک کنه شده. وجه زی است که تصور افغانیت یا اونایی که در افغانستان است اونا خو مجبوره، اونا که ما قچیر گفتگو ندارم، اونا ما نمگم که شما چیکار کن چیکار نکن که اونا مسئله سروایول شسته، اونا مجبوریت داره. لیکن اونایی که سیتیزنشیپ مغربی ملک کار گرفتن اونا هیچ قسم مجبوریت ندارن که او چیزا را پروموت کنن، او تصورات پروموت کنن، یک نیشن استیت کانسپت شرکت اونا پروموت کنه که بنیاد از او که دبلی نسل کشیش اشتش ده، بنیاد از او که دبلی تبعیض، بنیاد از او که دبلی نسل پرستی اشتش ده و امی تبعیض نسل پرستی تا هنوز جاری است در مختلف اشکال. امزو خاطر ما میخوایم این خبره رو باز نشر کنم تاکه در نظر از ما ای که مطلب دیگه قوما از لحاظ کدام ریاض توغمنه یا واقعیات قد آزره مشهور از کدام ریاض توغمنه او علیده است. ای که مطلب خود آزره خود چطور توغمنه ای بسیار اهم است. آزره یک قومیتی، یک ملتی چند میلیونی است و ای برای خود آزره هم اهمه، برای دنیا هم اهم است. شرطی که آزره مطلب خودشی ای است اهم است که مطلب خود آزره خود چطور توغمنه و او خود که است می واقعیت که میشه اون رو که چطور انترپریت منه. در نظر از ما خاطر که میخوایم میر دوباره باز نشر کنم و خالی شما تو کنی شما درو ایره که شما درو میخوانین ایره درو کاتب ازاره لیکای نکده ای که درو 895 والا واقعیت نیست یا 890 والا واقعیت نیست، ای که 2022 است. دزی دور که مو ایرنگ خبری ها که میخوانه یعنی خودون چون مطلب بخوانه اکثری قوما خبر است برو قومایی که اگر خبری از پیش چمش تیر نشده ما اونار که کم میخوایم که بگم. مالستان یک حصه از ارجاد است که مطلب یک قد باردر است، قد اجرستان. ما میخوایم که مورا یک نقشش که شما نشان بدم تاکه مطلب اکثر قوما اونایی که خبره که از او علاقه است و قومایی که از او علاقه نیست مطلب نار کم کانسپت که برش بدی، یعنی که یک میپ است که از ویکیپیدیا اونو مطلب نقشه افغانستان است، مطلب یعنی سکوئر که است از کلان کده منیزی که است بیسیکلی که است چیزا است صوبه غزنیر که است نشون میده منیش که است یعنی چیزا که است گلابی کلر که است خودی مالستان نشون میده
در طرف هینی کسته شمال میشه، طرف چیزا کسته طرف جنوب شرق کسته جاغوری، طرف نورد کسته ناور است، طرفی کسته شمال غرب کسته اجرستان است. دیگه از همزی خاطر کسته او مردمای افغانا که مطلب خلاف آزرگو یک سیدن اوغو کسته از اجرستان کسته خلاف آزرگ کسته شکایت کده خبری است. دیگه همزو خاطر ما میخواستم کسته شمو متنازعه که شده ای خبری که در اوسته ای بابین مالستان و اجرستان است. خاطر ما کدوم یک نقشه را کسته پیش چم شمو بایرم اول شما نقشه کم خبر باشین باز زوات کسته مو فهمین که ای کسته مطلب ای خبری ریلیونس کسته کم فهم کم خاطر بیکگراند کسته. خب مالستان کسته مو لوکیشن خبر شدی که یک طرفش ناوره، یک طرفش کسته جاغوریه و یک طرفش کسته اجرستان است و ای کسته در قره‌باغ کسته نزدیکه و ای پارتی صوبه غزنی است کسته اجرستان یک ما کسته پارتی چیزا بود. اجرستان کسته یک زمان کسته علاقه ازرا بود. ما مثلا کسته ویکیپیدیا میرم مردم کسته ویکیپیدیا را کس چی یگو چیزا سورس نمگه لیکن بازم کسته مطلب شمار یک اندازه موشه که مطلب چیزا کسته دیگه فیلال مطابق چیزا کسته اجرستان کسته یک زمان کسته علاقه ازرا بوده. ایر کسته زمان عبدالرحمن کسته اونا کسته گرفتن دیگه یالی فی الحال مطلب کسته 97% کسته افغانه چیزا کسته و 3% کسته ازرا است. یعنی مطلب از UNHCR است که مطلب از اونش کسته رپورت میده باز منی دیموگرافی ازی گر شما کسته توخ کنین اینیش کسته ایتنیک کمپوزیشن منیش کسته 97% کسته پشتون است، 3% کسته دمنی ازرا است. بس کدام قومی پشتون است منیزی کسته منی اجرستان کسته بیسیکلی موستلی ملاخیل است و ازرگوی کی خبر است. بس ملاخیلا کسته منی از خود کسته سب ترایبز هم در ما کسته میخوایم کسته مو نمایش کسته شما بدون اینش کسته منی امی رپورت که ما درو میخوان مگر شما دمنی دیمنه پیچی که باین مگر پاپولیشن اجرستان کسته 62028 نفر است. مطلب رپورت کسته کم گاه نشر شده 2002 دیگه حال کسته کم آبادی کسته چیم شد در 2002 کسته 62028 نفر کسته منیش چیزا بوده. منی ازی کسته پشتونش کسته موستلی از یک هی ترایب مای همو ترایب ملاخیل است. بازو کسته منی از خودی چیزش کسته باز سب ترایبزی ملاخیل منی زو است منیش نو سب ترایبز داره لنگرخیل، ادینخیل، عباسخیل، در نظر از مامی خوگا خیل باشه، خوگا خیل، سعید خیل، رضا خیل، عثمان خیل، قلندر خیل و سوما خیل. مطلب اینا نو دنا سب قبایلی چیز است، نو دنا طایفه ملاخیل است. یه ترایب پشتون است که ناکسته در اجرستان میشنه ملاخیلا کسته در نظر از ما پیش برای ازرق کسته کافی بدنام است. او کسته قصایش باشه در گو چیزی دیگه. مقصد فیلال امی قزمو خبر شدی که اجرستان کسته یک زمان نزدیکی مالستان است. قد مالستان کسته باردر است طرفی شمال شرقش است و دونش کسته موستلی ملاخیل ترایبی و غو کسته میشنه و ملاخیلا کسته قد از رگو چیزا درمیانی خوب نداشتن. این زمین ها کسته اجرستان کسته زمینی ازارجات بوده که زمان عبدالرحمن کسته باشندایش کسته کشته شده و طبیعال صرف 3% از رو اونجا منده. 97% کسته تعلق شد در ملاخیلا است در تعلق شد دوانه است. دیگه منی زو کسته چیزا کسته خب یک بیسیک دیموگرافی کسته مو منیشی گرفتی دیگه اینال خوب مطابق از خبری کسته طالبان کسته اونایی که در بنی غزنی است چرکی آلیسی غزنی کسته حساب میشه. پولیس چیف ازو کسته از منی ولایت غزنی کسته از رگوی مالستان را گفته کسته شما کسته 6 میلیون و 6 میلیون و 2 لک کسته پیسه پاکستانی کسته اینا کسته رو کلدار مگه پیسه پاکستانی کسته 6 میلیون و 2 لک کسته یعنی 6.2 میلیون کسته از پوره از یک نفر نه مطلب پوره مالستان را کسته. دیگه همزو خاطر
در نظر از من یه اهم است که مطلب امریکا مو بیشنی استادش نمیجی کم ابزار کنی که مثلا منازعه که در موشه پورا یک ایریه را کسته شما کسته در سزا میده نورم کسته یک دنا پلیس چیف کسته میشنه از اون چی کسته خط لکاینه در ازرگو کسته مگه شما کسته یعنی کلانای ازره شما کسته از ایریه کسته 6 لگو 6 میلیون و 2 لک پاکستانی جمع کن د سیدنه او غو کسته شما بیدن چرا بیدن دیگه قصه تر شده که قصه کسته 31 سال کونه است که منی زو کسته چیکار شده که در نظر از ما چندن قصابی از رو دو ایری رفته منی زو کسته اینا 4 دنه زو ازرگو رو کشته اونا مردمایی که از مالستان بوده اینا رفته در نظر از ما از پشتی گوس بخریدو بس در بدلش شاید مردمای مالستان کسته گوسپندوش در بدلیز و 4 نفر که کشته شده اینا کسته گوسپندای از نار گرفته بزیال اونا دعوانه که 30 سال پیش کسته 31 سال پیش کسته مردمای مالستان کسته تقریبا 5.5 گوسپوز مور کسته گرفته دیگه مطلب 31 سال پیش که مطلب این واقعا که شده دیگه منیزی کسته حکومتا منیزی تبدیل شده پیشنه حکومت کسته از 2001 که آمده تا 2022 تقریبا 20 سال یک حکومت بوده منی 20 سال اینا رفته در عدالت نرفتن فیصله نکردن دیسیژن نکردن یالی که طالبان آمده یک 31 سال کونه متنازعرم که منی زو کسته یک طرف 4 آزره کشته شده دیگه طرف شاید کسته گوسپوم کسته آزرگو گرفته بزیالی مطلب 5.5 گوسپو قیمت داره اورم کسته تو نه صرف که آدمایی که منیز متنازع منیز نه اور تو شامل نه بلکه تو از پوره مردمای آزره کسته منیش چیزانی مطلب می کیس رفتو در پیش هر کس کی بیلی منیزی که هر کس مگه یک طرف گوسپوه یک طرف کسته جان 4 دن آزره یک طرف کسته طرف متنازع دو گروه بوده یا دو خاندان بوده یا دو چیزا بودن اگر کسته تو از پورا علاقه دا علاقه منی آزره و غونی بس کیسی آزره بالکل نکس گوش نه نکس چیزا نه لیکن او غور کسته تو چیزا نی بر منیزو کسته اجتماعی مردمار کسته سزا میدی ای کسته امتداد از این پالیسی های مطلب این پالیسی ها که ما امروز توغمونی بس طالبان کسته گوتر گروه است که اونا مو کسته اسلامیت میخوای افغانیت میخوای دیگه منیزی کسته نه اسلامیت خونیه منیزی کسته اگر افغانیت کانسپت اگر پشتون باشه او غو باشه خوان درو اجرام شه اگر منیزی کانسپت شی باشه که یک نیشن استیت است منیزی کسته نیشن استیت انج کسته اگزیست نمونه دینوان یک ملت کسته انج اگزیست نمونه چرکی او غو حیثی ملت است لیکن آزره کسته انجی منیش کسته نمشه بزی کسته خاص طور پر برای زو از روگوی خاص طور پر برای زو روشن فکرای از مو که تهنوز را تصور شیعی است که اونا مگه یار اگر اینجی کسته گودن سیاسی پارتی باشه منی افغانستان کسته او کسته کسته مور یک صحیح پالیسی بیده مو میتنه ای چیز ای چیزر کسته می ملک که متفیل است می کانسپت نیشن استیت کسته مو میر کسته بچاو میتنه او کار که مطلب 300 سال افغانان نتنسته چندن روشن فکر حضرت تانوز رو امید داره که مو میتنه کسته می کانسپت افغانیت در کسته مو بگیری معتدل یعنی معلوم نیه بریزی کسته چند صد سال دیگه بلگه منیزو کسته آزره وجود چی ممنه ده اونجی یا اید نممنه بالکل نسل کشی میشه یا ختم شاید شونه اگر آزره شاید ختم شونه شاید کسته ای کانسپت کامیاب شونه به هر حال ما کسته ای خبری قچمو باز نشر کردم ای کسته دمونی چیزه کسته منی افغان اینترنشنل کسته نشر شده شما کسته تایتل شم گرفته میتن شما خوندشم خانده میتن بیسیکلی کانسپت این میه که مطلب یک تنازع 31 سال پیش کسته شده منی زو کسته 4 دن آزره یک طرف کشته شده از دیگه طرف کسته از افغانا که اجرستان است از قوم ملاخیل افغانا کسته از اونا کسته چندن گوسپوشی یا لونا دعوای 5.5 منه کیور ثابت کده کیور چیزا کده خو ولیده گوسته چه خز گوسپو بوده چه خز نبوده افغانا خو خبره که خاص طور پر د او چیزا کسته اونا هر چیز را اگزاجریت مونه هر چی قدر کسته کلان مونه دیگه اینی مطلب شما یک نمونه که مطلب د عنوانی چیزا کسته ما از خاطر زو باز نشر کردم که شما کسته چیزا باشین شاکی حصه اجتماعی مموری از موشنه در نظر از ما که ای ورد وایل ازی است که اگر
شما گو مزید دواره می واقعات گرفته مزید دواره شی گپ بگین لکایی کن تاکي حصے میموری از ما بونه مو خو یک من خاص خود یک ریزه شاید فالوور نداره یک ریزه سرکل داره در یک چند نفر هی کس گپ از مو میرسه بازار کس مطابق چیزی از خود غیر لکایی کنه هر کس یک سوشل نتورک داره در سوشل نتورک کس بیرسه تاکي مطلب هی کس حصے از میموری از مو کس محو نشنه مطلب حصے چیزی مو کس نشنه مو تر که مطلب علمو چیزر توغمنی مثلا نال کس مو فیض محمد کاتب رکم مو مطلب کتاب شی میخانی آزره کس ذکر شی منی اولنا جلد شنم شد دویمنا جلد شنم شد بالکل منی سیمنا جلد شنم شد اورم کس چی قززور کس چرکی مطلب شایی دربار کاتب شده چی قززور کس شکار سنسورشیپ شده دیگه اور خدا میدانه کس همزو خاطر یک ریزه واقعی زو کس فیض محمد کاتب کس کامیاب شده لکایش ده مو خو دزی دور که مو شنی اینال مطلب ما برای شما میگم سوای از اینکه ما درو وقت خوره اینوست کنم از ما از یگو کاست دیگه نموره دیگه همزو خاطر کس برای از مو گو یگو کس مر درو سنسر نمونه یگو کس مر مجبور نمونه که ما چیز بگم چیز نگم دزی دور که مطلب شما کس گو کاست نداره برای اینکه شما ریکارد کن در مورد واقع برسنین بازگو کن باز نشر کن تبصره کن دزی دور کس هو ظلمایی که برای ازرا مشه و تسلسل پالیسیایش که مشه و او تصورات را که میخواه دمانی ذهن از شما کس بین دخته یقین کن دنیا کس دنیای تصورات است اگر کانسپتی یعنی که نام اسلامیت افغانیت یا مثلا افغانیزم نشنالیزم یک نیشن استیت اما اگر دمانی امی کانسپت اگر دمانی ذهن ازرا تخریب شد یقین کنی نیشن استیت کس سروایو نمونه دیگه ما باز یک نیشن استیت کی بنیاد چی بله نسل کشی ازرا اشته شده دنیا چی بله غصب ازرا اشته شده بنیاد چی بله ظلم تجاوزی 300 ساله کسته شده چرکی مطلب اگر مو حقیقت را توخ کنی ظلم ستم کسته مطلب مو زیاتر از دور عبدالرحمن موگی که مطلب 1.5 سال شده لیکن ما که درو میخوانم ازو قدم پیش کسته درو مو درو چیزانی که ازو قدم پیش ظلما قد ازرا شده ازو پیش کسته ای واقع شده بوده حضرت دور عبدالرحمن بسیار کمزور شده بسیار تقریبا ختم شده از خاطر ایزیلی کسته و ناکس شکست خورده اصلی کسته تسلسل ازو پیش هم بوده دیگه هم کسته هر کس نوبت خود کسته مطابق زور خود کسته ظلمای خور کسته نه کدا بوده از خاطر کسته ما میگم این ظلم و ستم کسته نشن استیت هم زور است که بنیاد زی قوم امی نشن استیت اشتشتنه ام زوروس کسته بلی ازرا کسته نی پالیسیا کسته چیزاش ام خاطر ما میگم ای نیشن استیتی که کانسپت شی بلی نسل کشی ازرا اشتشته او کسته چیزا نمونه که او کسته زنده بمونه مطلب کسته این فرض یا ازرا است که هر مطابق چیزی کسته رزمنی ذهنای بدر کنه از زمانی ذهنای دیگه هم کسته بدر کنه تا که می کانسپت بالکل استه کسته ختم شونه یک جهان تشکر پیش از اینکه مطلب ما برم میتونه منی زی ویدیو کسته ما باز معلومات از ما میتونه ناقص بوده باشه یا میتونه باز معلومات ما نامکمل گفته باشه مگر شما مکمل تر معلومات دارین یا قد گو گپ اختلاف دارین میتونین مر کسته میسیج کن کامنت کن ما کسته کوشش نم کی مطابقی هر وقت که وقت ملاو شد ما کسته کوشش نم کسته شره جواب شرکسته بیدم یا کسته کامنت شمار کسته نشر کنم یک جهان تشکر